من جدید نیخه باید زندگی کنیم؟ اولش خواستم یکم بترسونمش یکم و خوش بیاد. معنی اوستی که رای چه وقت داره خوشش شده معنی تو متهمم که و خیلی چیه به نظرت باید بپذیرمش؟ من خواستم یکم و خوش بیاد بفهم زندگی چنه وقتی او رفتار انجام داد به نظر ما اصلا مهم نبود. خب یه آدم بی مسئولیتی دی فلان همیشه ای تو بزرگی بی تا بخواه یاد بگیر از تو زندگی کنه مو پیری و بامده نیازی نرو موقع حالا خدا کنه و اشتباهش پی بره به اشتباهش هم پی بره مده هیچ وقت برگردانش این خواستم خواهیبان مثلا یکم با خوش بیاد بفهم زندگی کنه ولی به خاطر او حرفانی که برم دل مشکنم هیچ وقت اجازه نیام وارد زندگی بود. تمام شاید به خاطر او پیدری که به دستا شکستی که خیلی اعصابش خورده بالاخره هر چیزی گفت پیلل هو دستا خرمولیل چه میکنم پیلل رو بحیه گشتم به این وامو زامن به جورونونم بره ری بزن به نادری و بره ای کار بکن بره ای کار بکن تا یه وامو بینش قرار نیست آدم نمک نشنم نه حق خناش بخواه تو صحبت بشه و حرف لبزهی ولی گم شاید به خاطر فشار مالی و فشار او پیللی و اشتباهی که چه سرش دو تا 4 تا کنه وقتی یه حرف نخواب بزنه مزمزش کنه بعد بزنش همه مثل هم نیمون بالاخره یه چی صبرش شمتره یه چی عقلش شمتره بعضی وقتا آدم کوتاه بعد سر یه مسئله خیلی کوچیکی اینطور زندگیش رو خراب یه چیز هست ایلیسه باید متوجه رفتارش میده ایلی کلان یه آدم ساده ایه مثلا هرچی شگو باوری کنه زی اعتمادی کنه و بقیه دو مشکل خوشه وقتی یکی داره صدشه اینستیش در قرار نیستن که رفتار بیش باش کنن یه باری به طوری دو باری به طوری 3 باری با اشکال ناره فدای سرم بابا درستی و 4 یه بار بینی کلن همه چیز ترکی کنه بره زنده مهم نیستیش زندگی و عشق مهم نیستی هیچ چیزش نیست تمام یه بره الان هم روز من خراب نکن با سال کردن راجع به عیدی باش اپراتور زن گوشی رو داده بیاد تا یه زنگ بزنم به جو مینا رو بردم تا خوشم مینا من چی کنه زنگ نزنم بفهمه چنه؟ صفحش رست؟ ما
وای شانس گذاشتم میشه میتونم خیلی وقت خواستی عوضش کنی، مثل عوضش نکنه. وای هزینه که ایدی سیمو تراشی ترسان چی بکنم همین الان باورت نیه بود شاید پیل یه بسکویت هم سیلنا ناشتباه میستنم و یه مقدار پسند است چون خطابه مترلن کارت را بیافته را بعدی دی. تو جور منو میکشه هر جا کم بیارم بگم اپراتور تنبل خود زنده ای داری نه قرضه، حالا بعد دستت بازی بو بمیدی. مشکل میشه اسه بعضی موقع آدم دستش خالی بود، بعضی موقع باید روی شکر کنم نیو با حلاوت قرض بستنم بابا قرض بستنم باید کار درست ثابت کنم هرچی خوام قوی بود اصلا ایگار نگاه هرچی خوام بگم و او بر بگم با بیخیالش ولش کن یه اتفاق اصلا اشکال نداره حتما یه مشیتی منش بکی تو بیاد من ولی واقعا توانایی هم مشکل نداره با قصه خوردن هم چیزی درست نی بود. حالا از تو بشیره بگو ایتو بی اوتو بی آیا چیزی درستی بود؟ تنها چیزی که آن اشتباهی ترین کنه یه که یه درسی بهش بجره. آدم یه اشتباهی کنه یه درسش بجره دیگه اشتباه تکرار نکنه. همین. کم کم شکمم یا بالا هزینه بیمارستان و هیچ یلم باید به فکرشون بود سونگرافی و رم 4 ماه درستی بود. قصه اینو نیخوا بخری. همه چی درستی بود. دست در نکن. دست در نکنه یعنی ها یا نه؟ یعنی بریز دست در نکن. یه فکر ریزه به سرم چه فکری؟ ولی یه هم بازم درد سرسک داره چه ماه؟ خواستم بنده با ماشینت برم مسافر کشی مسافر کشی کار سختیه ایتری؟ مجبوریم یه چشم کنیم خیلی سخته. باید کنار به همه چی اولی سختی باید کنار به البته دوری پول سختی که تا قبول کنی یعنی اگه قبول کنی ماشین تا بدیم خوبی بود ولی اگر ندیم خود هیچ ماشین خود ما کارش ندارم میتونم بهمت اما خود کارش سخته. سی خودم نیتری انجام بی. از چه لحاظ؟ خیلی سخته. اذیتی بوی. صبح تا پسین هی دنده عوض کنی هی میکوچی الو وری ور. بیم خب چون باشگاهم دارم تازه باشگاهم روبستان مثلا یه مقدارش مسافر کشی کنم یه مقدارش برم باشگاه تا بیرم برم چی کنم بعدم مثلا شهر خمود زیاد رسم و رسومی نیست که زن بخواد مسافر کشی کنی یا همچه چیزی. با اول با خانوادت اجازه بسیمونن قبولی کنن نیکنن مشورت کنن. اولی سخته ولی نه یه مشورتی هم با اونی سونم ولی به نظر ما فعلا کاری که رانندگی بلدم کاری که به دستم بریا همین قدر حالا چون ماشین تنظیر پامه هر چی بود نصف میکنم مشکلی ندارم با ماشینم کار کنی ولی خب به نظرم اول با خانواده صحبت کن ببینیم نظرشون چنه چون یه کاریه که تو جز اولین نفری که خیلی کار انجام بیمی منطقه خون باید بینی قبولی کنن نیکنن حرفش بچنن.
Buraya میگم ایدریسی یا نه ایدریس رو بخوایی چه ایدریس هم بیاد خونه از احساس کنم وزنت خیلی ما پایین حال چنه؟ ولی اتفاقا اون سری مامان هم همه گفت فاتی خیلی وزن پایین از وقتی که باردار و بیشتر وزنم رفت یه 4-5 کیلو کم کرد. خاطر بچه؟ رم ماما گو یک مایل اول چون حالت هوا و بیحالی داری و نیت اشتهان و چیزی بخوری عادیه، ولی از ماه 4 یعنی از مثلا 5-6 روز دیگه اگر دوباره نترم غذا بخورم یا چیزی سیبچه ضرر داره با حتما برم دکتر. خدا بیا بالا است یکم شکمم بالا نفس تنگی گرویم و دماغم 2 برابر داره مثلا کار کنه. من اتفاقا دکترم پرسون رو میگفت عادیه مال هورمونات چکاب نرفتیدی؟ فعلا نارم ماهی یه بار بابرم فعلا 3 ماه خب یه 6 روز ده 4 ماه تا اون دو. آخرین بار که رایی دکتر گفت اگه مشکلی نداره چیزی نیست. آخرین بار رای بیرو یکم لکه بینی داشتم. همون سه که رایی اصفهان یعنی بخاطر بیام تو باید استراحت کنی. من خیلی استراحت کنم. تو هم خیلی استراحت کنی؟ یه مدت کم استراحت کن ببینیم چی بود. اصلا باورت نیو با اپراتوریگم کلا داخل کارت بانکی ما سر جمع 200,000 تومان پولم نیست، یعنی به اندازه کیلو بسکویت لنا هم نی ماشاءالله دلار هم روز به روز یورو نیو اصلا واقعا نمیتونم هیچ کاری کنم همه چیز، یعنی دست و هر چیزی که اینا میلیونی الان نونم میتونم برم LCD اینه درست کنم یا نه. یه مقدار پیل پس انداز داشتم فعلا هم به کارم نیا. حالا به تیدم حالا فعلا خود نیاز نارم، حالا بعد انشالله دستت بازی بود بمیدی. فعلا نیترم قبول کنم چون زیاد کمکم کرد. حالا تا بینم من برم با بابا آمینه صحبت کنم من اجازه دارم مسافر کشیدم اجازه دایم خب پیل دست میاد اجازه ندایم. واقعا فکر میکنم ایدی اون تو برخورد کنه. فکر کردم شخصیتش خیلی بالاتر از یه حرفل بود. فقط خواستم چند روز دیر بم بود تا متوجه بود دارم چی گم، ولی اوتو که رفتار که واقعا ناراحت بودم، یعنی انگار دنیا سرم خراب بود. رفتارش اصلا درست نبی واقعا. من میرم.
درست چه مدرسش نچه؟ یکیش یکی LCD 6 میلیون یکیش 8 میلیون گوش ما داشبورد است گوشی نیخ بدون گوشی هم ای بو وقتی آدم ناشته بود یه مقدار پیل دارم خطابه من درستش کنی کارل واجب تر دارم تو الان کلاس داری باید هماهنگ کنی با شاگردلت فلان امان درست نکه ماشین تو بابا خبر؟ تو یکی درست کردی؟ نه یه 8 میلیون خرج نه والا آره 8 میلیون ها چه نگی گو 8 میلیون؟ LCDش سخت LCD همه این گوشینه چندی برنش که 8 میلیون تخه خرجش کنی نه درستش نکنم پولی میخواد لینا خانم بیا شیخ خوشگل داره که برات خرید دندایی برش گرفت کی برش گرفت ماما لینا کی برش گرفت کی گرفت برات شیخونه که برات ماما بیا چه بخون باید اصلا نفسم بالا نمیاد نه میسوزی با من میسوزی تو اینجا تو نه حالا تو نه تو خطر زمان جو منم میام پایین زمان بیاد پایین دلم رو برو پایین رفت تو نه اینو بخن چه بخن بیا تو بیاد پایین بیا باید کفشات در بیاری بیا اینجا بشینی یا پیش مامان بشینی خود چای بخوره بیا بیا روی بره شیفونه چه خوشگله بیا نه نگاه به من کو چقدر خوشگل شدی نه خیلی نچشکی هیچی از همون روز که با هم بستیم به بانوی و هم دنوه بابا حرفی که ایدی و موزه کلا به زندگی مایوس بیاد نه تو نرو تو نرو لنای چند روز به اونه چه گیرو دستش بند و ماشی سال حواسش میگیره چه چی کن تمام یه فکر من ذهنم من خواستم انجامش بیام نه خوبه بده بزنمش داره نخون من میزنمش نمیشه حامله خیلی داره کنی نه ایگو
تازگیه احساس کنم مثلا یه چیز مثلا دلم یا بالا برداره دومه ولی دست بینی مشخص نیست. داخلا معلوم نیست اگه ولی متوجه قوم چیزنه. ما خب متوجه نیم فقط خود متوجه. ده کلن لباس گشاده پوشم رو کاشی که ما مشخص باید لباس گشاد باید پوش. چند تا شلوار بارداری باقرم بستنم پیلن همزی بزرگه نمز پیلن سر تا پایه اونو به شلوار پیلن آی بکارم اصلا یه چند بابا ما گم تا بابا هم بیا صحبت کنم. بابا کیه؟ بابا بدبخت دور ماشین هم ممکن میخواستم برم مسافر کشی داخل مسافر کشی کنی؟ اوضاع خیلی ما بیرخته به چلی باشگاه شهریشون تکی پوکیده منم چی بکنم مثلا خودم موجودی حساب 200 خونه باید یه کار جلدی کنم ماشینم خونه ولی به اپراتور گفت ماشین تا بودم برم مسافر کشی باید بریم؟ باید همون بریم؟ مجبورم چشم کنم باید یه کاری کنم میدور زمانه هر کی خوشی گرفتاری داره من یا بود واقعا سخت زندگی من چقدر حالم بده چطور؟ پای کم درست بکش اصلا بی حال و من بارداری من اصلا ما بابا باید نگی بیاد دور ماشین بده دقیقه بیا باید صحبت کنم سایی که برام سکم نمید سرایی هایده و بابا رو اپراتور باش بده وش بگاهی جریانه من چه چه بگم؟ سی رانندگی گم ماما زشت نی؟ چه نیست؟ مردم مسخره مون میکنن چه اما مسئله؟ چه دورش مرا مسافر کش اصلا نیدنه نایدنت راننده که یا مسافر کش همه چی اولی سخته الان یه بابا بهتر خود تو بابا بهتر اصلا بابا عصبانیه مردم چه میگو حالا تو بهش بگو ای عصبی بین نگو ولی بهش بگو من بچه با فاطمه کارت داره؟ با فاطمه تصمیم گیره اصلش روغنیه همون چرچیه خود باید صحبت کنی بیا با ما بگو من هستش؟ فراتر باش برو مگه چی کنی؟ فاطمه چه کار داشت؟ چیکارم دارم؟ نه یه چیزی بخوام برم مسافر کشی و با خود زشته مسافر کشی چه؟ با ماشین مسافر کشی کنم با آبون خود بست بیا با تو میام با کاری ماشین داره انجام کن من یا با باش صحبت بیا بینایی که چه هستن یه دقیقه بیا دنده رو باش من اما بیام تی ماشین تو بیا برم نایی که میبرم مثلا کسیفه گم روغنی اما آن روان منم تکه بشن میشین بگی من ماشین که ادینه فاطمه بابا یه تصمیم میگیره یا خب گم تعیین کنم اسمش چنه با ماشین اپراتور فعلا تا اوضاع باشگاه رو سامان حالا امتحانه همه بچل رایم سی مدرسی امتحانه میکنن بله گم تا بخوام باشگاه دوباره رو بیفته مسافر کشی کنم بابا خب شهر بدونی چقدر شلوغ با این شلوغی شهر که اونجایش این همه ماشین نارمیلی شهر مسافر کشی به نظر ما خیلی درد سر مکافات خودت چه بکنم بغیر از این خدا هیچ کاری ندارم تا من به اپراتور با ماشین بدم اولا بابا خود دونی شهر خیلی شلوغه بعدش هم تو منطقه خمون بهتر نگام زشته مسخره کنم منطقه خمون بازم بهترش ناسیش دوریه هزار یه هر سی آدمی داره درسته؟ زار حرفی داره نبا فلانی چه داره مسافر کشی کنه و نونو از این حرف
مثلا عیبه گزینه زن هوا مسافر کشی کنه اما راننده میدونه بابا جونم ما هم شرمای تو بابا ایبه من شرمایی انده تو بیا برای اصفهان، تهران، شیراز، اردبیل، شهرهای بزرگ سکو اکثرشون چه راننده زنه. خب ما همین راه میگم از یه جای شروع کردن یه نفر خوش قربانی که خطور میادم ما چقدر خود قربانی الان کنی؟ تنی خواه خدا خب چه قربانی بکنم کنی بابا کسی. اصلا ایدونی مهم حسابم 200 منم پیر نیستن بنابر خدا چی خدا خواستم. خب به چرسی مدرسیلشو الان تعطیل نیان باشگاه تا یه مادیه مثلا خرج باش تو این کنم لنا مشاله قد بونه گیره گویی و جخ تازه مدرسه ثبت نامش که اون روز پیام مبدا گسته و 200 بریز حساب خدا ناشتم بریزم ایدی هم یا هم بی مسئولیتی بی تا یه تقیه تو خوش گم و ایمونه بزا سر اصلا نیستش اصلا نه واسه یکم دل منو به دست بیاره بگو الان این زن یه چی گو بمونم نشی کنه اصلا رفت ویسش حاصل نکه به نظر ما یکم خونی سک چون ما مطمئنم صبح پشت سرت حرفی زنه ارزان بزرگ برسه ایشان پشت رو نبود خب باید مثلا واسه بکنم ما بابا بعضی موقع نیبو ایگاه و دم دروازه نیبو بس ولی دهن مردم نیبو بس مایبوی ما مثلا یه خمونه بزنیم و او را بگیم آقا نان فلان ولی مردم حرفی زنه بابا یه خورده خود هم باید درک داشته دیگه همون موقع که خواستم رانه خوب فکر بکردی که مثلا چه مینی وضعیت تمام حرفی داره نیستی همون موقعی که خواستم رانندگی نیاد مامانم بیدی همه حرف بزن بعد از درس همه حرفر تا موبی میرم میگم آقا نه نه نگی چی کنی تو خبر راننده ای؟ خبر مسافر کشی؟ برای هر کار تبدیل کنم ای تو اکی گوشه ما گیری خود تو با ما بگو تو با من مادر ما چه بکنم من لنان دارم این بچه هم مکمه ما باید چه بکنم چه بدبختی مادر من نباید زحمت بکشم من نباید کار بکنم باید چه کنم و بکنم هر کاری که خودت بزنه هی خودت بکشه هی خودت چه کن من عده چه مونده هی اوار هی بر که خیلی اول فعلا تاکسی بانوان بون بر هر بازم تاکسی بانوان بازم بد نیستک تاکسی بانوان بازم بد نیست که فقط مثلا یه اطلاعیه بزنم شماره من مثل این بزنم بگم مثلا تاکسی بانوانو فقط بانوان جا کنم الان توری بود توری من بانوان زن بود طوری نیستن مثلا تاکسی بانوان زشت. میلون بود فکر نکنم تاکسی بانوان اصلا باشن نه نیست حالا تو برای ابتدا شد الان تو برم منم چطوری جریان پشت هم حسی نرده بابا ما حسیم ما به خاطر ایگون که ما چاره داری خاطر که حرف می‌بینم. مردمیم بابا باش نظام بده و بابا خبره بره دور ماشین چرا چند روز آدم درست ما بیادی نه چند روزمون ماشینم خرابه امروز. چه درست کنم کله ناکته بابا مامان که به بانگام کرده که من تیتو منم چه بید باش بره کار سب کنم باش به نظر تو خوبه بخورا تو؟ تاکسی بانو من؟ سخته باید فکر سختش کنی خدا مثلا آقا بابا میگه آقا مرده مثلا همه گروه افراد نه مثلا بانوان فکر کنم خود بانوان هم مثلا مشتاق بودن که مثلا حالا یه چی که بانوان یا آقایون یه نسی حرف مردم میگه ولی خود در کل کار سختیه سختی کارم باید در نظر بگیری با وضعیت با به نظر ما هر حاملگی چیزی و می دنیا سختی خوش داره آدم باید برم دلش بگم باید چی کنه اگه دونی تری مشکلی نیست بیشتر به تو بستگی داره مثلا اجازه بی با ماشینت یک مسافر کشی کنم مگه مشکلی نیست ما یه ماشین ایدمت مشکلی نی اگه خود بتری یا پسش بر بیایی ما یه ماشین ناتن ایدمت آشکار کنه مثلا سعیدم